سلام رفقا، به کانال اسکیپی تویوب خوش اومدید. امیدوارم حال دلتون خوب باشه. به درخواست خیلی از دوستان که گفتن در مورد گوشه اندرویدی هم یه سری نکات رو بذار، از تست پوینت ها بذار، به روی چشم این ویدیو رو برای شما دوستان عزیز آماده کردم که در رابطه با هنگ روی لوگوی گوشی های اندرویدی هستش. خب من چون رو سامسونگ کار میکنم، برای همین مثلا با A20 شروع میکنیم، A20 سامسونگ. خب قبل از اینکه ویدیو رو یا این ترفند رو بهتون توضیح بدم، این تست پوینت رو بهتون توضیح بدم به چه صورت عمل میکنید، یه سری نکات داره که باید دقت کنید که همیشگی جواب نمیده و بیشترین احتمال داده میشه که ممکنه اون آیسی ها یا اون مدارها باشن. اولین نکته اینه که گوشی نباید آب خورده باشه. در اثر اختلالات جریانی و ولتاژی یه مدار سوخته یا ایراد پیدا کرده و گوشی میاد روشن میشه، میاد روی لوگو، یا حالا روی لوگو گیر میکنه یا ریست میکنه، دوباره میاد روی لوگو. خب حالا میتونه یه جریان کشی ریز زیر 100 میلی آمپر هم داشته باشه ولی باز گوشی روشن میشه. نکنید بس شد، جریان کشی هم میتونه داشته باشه، آب خورده نیست و میتونه هم مثلا نرمال باشه، همه چی نرماله. کلیک پاور رو میزنید، گوشی میاد بالا، روی لوگو گیر میکنه یا روی لوگو ریست میکنه، هیچ جایی اتصالی هم نیست، چیزی پیدا نمیکنید. دوربین حرارتی هم داشته باشید، احتمالاً تو خیلی از موارد سی پی یو داغ میکنه و جای دیگه رو بهتون نشون نمیده. حالا برای دوستانی که دوربین حرارتی ندارن، از طریق این ترفند میتونه حالا 70% به بالا بهتون از طریق این ترفند کمک کنه که اولین قطعه‌ای که امکان داره یا اولین مدار یا آیسی که ممکنه خراب شده باشه رو از طریق این ترفند پیدا کنید و فوکوس اصلیتون یا اولیتون روی این موضوع باشه. خیلی از موارد بوده که من تونستم از طریق همین مورد، از طریق همین ترفند این مشکل رو برطرف کنم. چون میخوام روی ZXW بهتون توضیح بدم و ممکنه که کپی رایت بخوره، برای همین اینجا توضیحاتش رو میدم و سریع میریم روی ZXW و اونجا بهتون شکل پیدا کردن این تست پوینت رو بهتون خواهم گفت. یا کنید اگه همه این شرایطی که گفتم بود، گوشی آب خورده نیست، حالا جریان کشی ریز داره و یا نداره ولی میاد روی لوگو گیر میکنه یا ریست میکنه، اولین کاری که میکنید آیسی شارژ رو تو گوشی‌های اندرویدی پیدا میکنید. حالا هواوی، شیائومی و نمیدونم مدل‌های دیگه، من دارم در مورد سامسونگ صحبت میکنم، همشون ترفنداشون به این شکله. باید آیسی شارژ رو پیدا کنید که تو گوشی‌های سامسونگ معروف است به IF-PMIC. وقتی آیسی رو پیدا کردید، باید روی نقشه دنبال IF-PMIC، دنبال پروتکل I2Cش بگردید، حالا دیتا یا کلاکش. کلیک میکنید، میرید روی CPU و روی CPU بهتون توضیح میدم که به چه شکلی ارزیابی میکنید یا بیشترین درصدی که احتمال داره خراب شده باشن چه آیسی هایی یا چه مدارهایی هستن، که الان قشنگ واضح متوجه میشید وقتی توی تصویر بریم. بس بریم که بهتون توضیح بدم. خب این لاجیک بورد گوشی S20 هستش. من قبلش زدم که دیگه وقت ویدیو گرفته نشه. نیا کنید من اومدم توی آیسی شارژ U5001 IF-PMIC و این اسمو پیدا کردم، IF-PMIC SCA 1.8 ولت. خب من روی این کلیک میکنم و میرم روی چیپستم یا همون CPU. اینجاست، درست؟ خب اینم که کلاکشه، یعنی دو قلوش I2C، میدونید دو تا پایه داره، کلاک و دیتا. خب من نزدیکترین پایه ها رو در نظر میگیرم که اطراف این دوتا قرار گرفتن. حالا چه پایه هایی برام مد نظره؟ اونایی که I2C هن یا دی اوت دارند، قشنگ نوشته شده دی اوت. خب من از سمت کلاکم نگاه میکنم، خب این سمت خالیه، این سمت دوتا مال بلوتوث و ویلن هست که SPD نوشته، مال انتقال اطلاعات، با اون کاری نداریم. بس اینجا I2C نیست. این ورم که بوت LDO باز چیزی از I2C ننوشته، I2C باشه بس باید یه دونه STA یا SCL کنارش باشه که اینم نیست. خب میام این سم، این ورم باز خالیه، درصد این ور خیلی پایینه چون فاصله هم افتاده، بس نزدیک ترین ها رو میگردم. یکیش فیول گیج
SDA1 هم اسپیکر آمپلیمونه اینجاست. پس تو این بورد و تو این CPU امکان این که بیشترین درصد ایراد داشته باشن یا اون مدار ایراد داشته باشه یا اسپیکر آمپلیمونه یا فیل گیجمونه که این اول بزنیم بهتون توضیح بدم. نکنیم میاد توی IC IFPMIC مون. توی IFPMIC اگه پروتکلمون به هم بخوره گوشی روشن نمیشه. پس اینجا میتونم بگم 70% به بالا اولین قطعه‌ای که میتونیم ما بهش شک کنیم و هیچ نوع جریان کشی تو گوشی وجود نداره و ما شک و یا شکمون میره به چی؟ به اسپیکر آمپلیمون و میریم اونو اول ابتدا چک میکنیم. این یه ترفند که تو خیلی از موارد من تونستم از طریق همین روش خیلی ساده پیدا کنم. جز خفن ترین هاست که میگم با دوربین حرارتی داشته باشی، تازه اگه چیپست حرارتش رو نشون بده CPU رو، بعد بفهمی کدوم محدود دست رو بگردی و کلی داستان، از طریق همین روش شما استفاده میکنید. حالا برای اینکه دوباره بیشتر جا بیفته من یه مدل دیگر رو سریع براتون باز میکنم مثل A50 که ماشاءالله مثل نقل و نبات ریخته. برای این کار اول میرم، چون اینجا پایه‌اش کمتره، میرم دنبال پایه پروتکل I2C توی U5001 A50. نیا کنید F8 پایه F8 IFPMIC. اینو توی نوت هم میتونید دفترتون بنویسید و تو ذهنتون باشه برای دوستان تازه کار. خب اینو که گرفتیم فرق نمیکنه یا ST یا کلاکشو پروتکلی که پیدا کردیم میریم روی چیپست یا CPU مون و اینجا میرسیم. نیا کنید دو تا پایه باز کنار هم قرار داره. پس من این محدوده دورش رو نگاه میکنم، یا باید پروتکل I2C باشه یعنی یا STA یا SCL نوشته شده باشه یا چی، یا دی اوت داشته باشه که احتمال بدم خرابی از اون بخش است. خب من نزدیکترین به SCL رو نگاه کنم، دوربینمونه. خب گریپه که این میره به برد پایینمون، ساب بردمون، تاچمونه. این ورم که مثلا پروتکل SPI مونه با اون کاری نداریم، اینم که STA مونه، این ورم دوباره باره SPI، بس با اینا کاری نداریم. اینجا تنها چیزی که امکانش هست یا LCD که میتونید LCD رو تعویض کنید، یه LCD نو بندازید ببینید درست میشه مشکلتون یا نه. میمونه گریپ برد پایین رو تعویض میکنید، میبینید آیا اتصالی به مشکل ریست هنگ روی لوگوتون برطرف میشه یا نه. و یکی هم دوربین. و به همین سادگی میگم توی مدارها میتونه متفاوت باشه، ولی با این ترفند برای گوشی‌ها که به این شکل براتون میاد و هنگ روی لوگو یا روی لوگو ریست میکنه، حالا جریان کشی پایین هم داشته باشه خیلی پایینم، یکی از نکاتی هست که خیلی کمک میکنه. اگه هم تونستید از طریق این ترفندی که بهتون گفتم یه بیابی کنید، خوشحال میشم تو کامنت ها برام بنویسید، ویدیوها رو شیر کنید، به دوستانتون ارسال کنید، لایک کنید، خوشحال میشم. اینا نیرو انرژی میده که ویدیوهای بعدی و خفن تست پوینت های خفن تری رو بهتون آموزش بدم. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه. تا ویدیو آینده، خدا نگهدار.